در لحظه مرگ میگن یک عرقی بر زمین جاری میشه. در اون لحظه میگن تمام این حساب دوران عمر همه مثل نوار تو نوار جلوت میاد. من اصلا تمام عمرم که فهمیدم فقط این چیزی پیاده گرفتم لازم زندگی کنم. بهترین چیز در تنهایی فقط یاد خدا. بهترین چیز. در لحظه مرگ میگن یک عرقی بر زمین جاری میشه. عرق مرگ هم یه شنیدیم دیگه. در اون لحظه میگن تمام این حساب دوران عمر از ازدواج، از خدمت شما کار کسب، از پول ثروت، از بیماری، همه مثل نوار تو نوار جلوت میاد دیدی تو میبینی و همه میگن خداحافظ. زن، فرزند، قالی، منزل، ماشین. یکی میگه من با تو همراه هستم. اون میگه اعمال هستم. تا که اونجا متوجه میشه این عرق یک دفعه میگن جاری میشه. حالا شما اینجا بخوابی مشکلی براتون پیش نمیاد؟ نه دیگه من تو پارک میخوام تو کسی خانه بریم راحت میکنم. دور بزنیم. نه دیگه ما به هر حال دیگه شاید درست نباشه ما به زحمت به کسی بندازیم. یه واجبی باشه خدمت شما عرض شود که آدم میگه خب برای واجب است بالاخره، ولی واجب عندت همینجا خونه اجازه بدی. میشه بزنیم اینجا قفل اصلا نیست بنده خدا کنی. خارج از شهر جایی رفت بعد قفلی داره میسازه. نه اینجا میشینه. اینجا میشینه خدمت شما. حالا بازم نمیدونم شاید عوضم کرده باشه. بریم تو بلوار بپرسم اینم آیه همینجا نگه داریم که آیه زعفری. همین خونه اولی؟ آها بله داخل کوچه آمدن درسته. نیستم متاسفانه. شب چه جایی رفتم. آجای زعفری؟ بله. در باز کن آجا کجا هستی؟ چه آیفون هستی؟ خرابه بابا. این چه وقت شما آقا؟ چه خراب درست کنی آجا؟ چه خبر؟ حال شما در باز کنی. چه از کجا این بالا؟ یا الله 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 یا الله. بابا جان من منزل همکف چه شما رو در کرده بود بر بیامده باور کنید بر منار جمال اصفهان ها؟ دیگه میگن باید دو پوش شما باشه کنم خیلی چه خبر؟ بابا خونه همکف اونجا قلف کرده نه الله آجا سلام علیکم حال جاقمه سرگیفی آجا خونه نمیدونم او زمان سرگیفی نمیدونم آجا خدا شما شرمنده شما خانم آجای زفری. آجای زفری برادر بزرگ ما خواهر گرامی خانم شما آجا خانم بالاخره که به شما گفتن چندین سال. چه خبر؟ بابا چه کار شما نی؟ خود این مزر بر شما خدایی این راپلا لاغل آسانسور چیز بگذاشتی خوب بود.
بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر الله اکبر الله اکبر. بالله الاخرج و بالله ادخل بالله اتوکل. حاج زوجی خدا شما حفظ کنه ان شاء الله. ممنون. خدا طول عمر ان شاء الله سلامتی. سلام جا خدمت سرکار خانواده محبت به خیلی خدا. الرحمن الرحیم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. اللهم صل على آل محمد. یا الله یا رحمان یا مقلب مصبر. بسم الله. حاج عزیز دست مدن خدا شما حفظ کنه ان شاء الله. ما لحظه به یاد شما از قرآن. اللهم صل على محمد و آل وعجل فرجه من اللهم كن وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة فيكم ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا وأين حتى تسكنوا وكنتم متمتعوا فيها كبيرا. سنت ائمه ما بوده. بعد دیگه سنت است. ما هم بالاخره به تبعیت از اونا اینکه ادعای شیعه بودن داریم بالاخره. و من اصلا تمام عمرم که فهمیدم فقط این چند پیاده گرفتم. لازم زندگی فهمیدم. خیلی خیلی من خوش می‌گذره. خصوصا در خلوتی که قرار میگیرم از توی حیاهای شهرها رد میشم. ولی در تنهایت جاده‌ای من قیمت خیلی خیلی عالی است. آرامش. دارم به دل محبت دیگه. جون میدهم به شوق وصال تو یا رضا، تا بر سرم پا ننهی جان نمیدم. فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا غریبا کلمهم بسر. سلام علیکم. اجازه میده یک نیم ساعتی مزاحم شم استراحت بکنیم؟ عذاب دارید. سلام خدا قوت. چطوری حال شما خوبه؟ الحمدلله. خسته نباشید. حال شما سلام علیکم. حال شما سلام خدا قوت. نه البته من خودم عضو افتخاری هلال هم هستم. از سال گذشته هماهنگ کردم با کل برنامه عارف زاده که مزاحم دوستان. نامه نوشتن من دارن که از مسیر مزاحم دوستان بشه. یا علی قربان محبت شما. الحمدلله. من فقط سال اول راجع با کاروان آمدم. سال اولین سال و بعد دیگه هم شاید 15 سالی که یا 2 تا بودیم یا تنها بودم. یا علی مدد. ای خدا کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
یا الله یا رحمان یا مقلب القلوب ثبت اللهم یا یا شسته ولی باز یک آبی شامل جنو به خاطری که دیگه پاک روغن باید 2-3 قاشق بریزم پیاز و بعدم کشکام همون شده بعدم آب آی بولا مذرب دیگه از شوری فلانی چقدر مشهور به به خدا شکرت که از کجا خدا شما الان من آیا تصور دارم آمادگی دارم فردا صبح دیگه شاید داریم ساعت هم دیگه این الان قشنگ براتون میگم یه شب با کاروانی از فیری جان این تشبه ها این روغنه اینا تمیزه بچه ما خورده خودمون حساسم بگذار پیازی خیلی چقو بیارم که واقعا زیاد نکنم یه مقدار میدونین این کف پا هم یه مقدار دوتا آبله کوچک داره دوتا آبله کوچک کرده بخش روشن پس تنهایی البته الان سن سال ما یا شما نمیتونم بتنش الان شما میگم نه کنین تنهایی انسان همون فرمان شما تا به چجور انسان مشغول کنه و پر کنه بهترین چیز در تنهایی فقط یاد خدا هست خدا بهترین چیز یعنی انسان باز با فکر کنه که
ما به هر حال آفریده خدا هستیم و تنها اولش تنها بودیم دیگه، کسی نبود دیگه. یک بس کن خدا ما رو خلق کرده و باز تنهایی هم دنیا میگذاریم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدایا 100,000 شکر تویی ما غذا ما آماده شد. بفرمایید. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. گفتن حبیب خدا ولی مصیف در این بیابون نمیتونه کسی دیگه خودشون من از اون چیز نرسه. همین کشک زرد خود ما به 1000 تا گوشت بوقلمون و برنج سنی نمیدیم. بخوریم و باید میگیم خدا رو شکر. خدا رو شکر. برو عباس جان برو. ناشکر که نمیدادم بشم. منم آقا درست منم بخور حالی شروع قوتی کورکش با قرغن درست منم کنده داغ سبحان الذي سخر آماده کش صلی الله علیه و آله و سلم رحمت الله علیه. خب خیلی شما زحمت دادید آیه عباس آقای سلطانی، انشالله برقرار باشی. پیاده میاد گفتم این بند خدا یا موتورش خراب شده یا ماشینه. درسته. چرا پیاده میاد؟ حالا که دیدم پیاده داریم بریم زیارت آقامون علیه بن سلام منو انشالله حتما نایب زیارت شما هستید. میگی یه غلام سیاه خواسته که طلبش کنی لایقش بدونی خودت بخوایی انشالله که حتما خداوند یه جوری لطیف کنه بیاد به فاقوسه انشالله حتما از طرف حتما بالاخره ببخشید دیشب به زحمت شما دادیم. انشالله خدا بس توفیق بود، امید دیدار باشه انشالله. من غلام شما هستم که از بیژن پیاده بازی و مشهدی من شما خدا نگهدار. خدا به شما التماس دعایی داریم مخصوص خودمون قربان شما. خدا به شما ما دعا کنید و ما رو حلال کنید. خدا نگهدار شما یا علی مدد. خدا نگهدار شما. بسم الله الرحمن الرحیم. آیا بسا خدا نگهدار یا علی مدد. خدا شما خدا. بسم الله الرحمن الرحیم یا علی. اللهم صل على محمد وعجل فرجنا. اللهم صل ان شاء الله ان شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه يا علي وسلم يا صامل الحجر يا علي وسلم. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صلواتك عليه في هوى الصلاة في كل من محافظا وغاودا وناصرا ودليلا معينا تسكنه أرضك توبة وتمتع فيها برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لم يلد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. دارم بدل محمد
لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد یحیی و یمیت وهو حی لا يموت. صلى الله على روحك وبلغ صبرت وانت الصادق المصدق. من دیگه به این نقطه مثلا دیگه خستگی راه خدمت شما عرض شود که هیچ چند روز انگار نه انگار که مثلا من چند روز راحت میشم. عجیبه. جون میدهم به شوق وصال تو یا رضا تا بر سرم پا ننهی جان نمیدم.